همه چیز درباره عمارت ارواح وینچستر. سارا در خانواده‌ای از سطح متوسط جامعه که زندگی شاد و سرزنده‌ای داشتند متولد و بزرگ شد. در گوشه دیگه از شهر، پسری در خانواده اشرافی و ثروتمند وینچستر در حال کسب شهرت و مال بود. ویلیام وینچستر تاجر و تولید کننده پیراهن و کسب و کار خوبی داشت. در این سالها آمریکا درگیر جنگ داخلی بود، اما زندگی وینچسترها خوب بود. مدتی بعد ویلیام تمام دارایی خودش رو در کارخانه اسلحه سازی سرمایه گذاری میکنه. اسلحه های با کیفیتی که در مدت زمان کوتاهی به تولید انبوه رسید و ثروت هنگفتی رو نصیب اون کرد تا جایی که وی به یکی از ثروتمندترین و ابرقدرت‌های سرمایه گذار تبدیل شد. این اوضاع ادامه داشت تا ویلیام سارا رو دید و از اون خواستگاری کرد. سارا به پیشنهادش پاسخ مثبت داد و سرانجام در 30 سپتامبر سال 1862 میلادی همزمان با اوج جنگ‌های داخلی اونها با هم ازدواج و زندگیشون رو در نیوهیون آغاز کردند. 15 ژوئیه سال 1866 میلادی اونها صاحب دختری زیبا به نام آنی شدند. اما آنی بعد از مدت کوتاهی دچار بیماری سختی به نام ماراسموس شد و در 24 جولای درگذشت. برخی میگفتند آنی سل گرفته بود، اما مشخص نشد چه بیماری گریبانگیر دختر بینوا رو گرفت. بعد از مرگ آنی سارا دچار پریشانی روانی حادی شد و به خانواده‌اش کمتر اهمیت میداد. با گذر زمان رو به بهبود بود که ناگهان ویلیام بیمار شد و در 7 مارس سال 1881 میلادی سارا رو تنها گذاشت. سارا وینچستر با وقوع این حادثه دچار افسردگی شدیدی شد. بعد از مرگ همسرش حدود 25 میلیون دلار به علاوه 50% سهام کارخانه اسلحه سازی وینچستر و روزانه $1000 معادل $25,000 در سال 2015 درآمد داشت. سارا برای فراموش کردن خاطرات تلخش خونه خودش رو در شهر نیوهیون در ایالت کنتیکت ترک کرد و به کالیفرنیا رفت. سارای افسرده برای تسلی خودش به سمت فالگیرها، رمالها و اونهایی که احضار روح می‌کردند رفت. بر اساس اونچه که به سارا گفته بودن، ارواح سرگردانی در صدد آزار اون بودن و سارا باید کاری می‌کرد. روزهای بانو وینچستر پر شده بود از ترس، وحشت و دلهره حمله ارواح. فالگیرها بهش پیشنهاد کردند که خونه‌ای برای آرامش و سرگرم کردن ارواح بسازه. به همین دلیل در سال 1884 میلادی سارا زمینی به مساحت 2.5 هکتار در دره سانتا کلارا خرید و به سرعت ساخت خونه را در اون آغاز کرد. در ساخت این عمارت از هر وسیله و ابزاری که فکرشو بکنید استفاده کردند. اینجا بنایی فوق‌العاده زیبا و در این حال بسیار عجیبه. قاعدتاً بناهای بزرگ و حتی قصرهای شگفت‌انگیز زیادی در جهان وجود دارند، اما خونه وینچسترها شهرتش رو مدیون داستان‌های ماورای طبیعی و معماری منحصر به فردشه. پنجره‌های رو به هیچ کجا، راهروهایی که به بنبست میرسن، سالن‌های رقص و آوازی که هیچ کس از اونها استفاده نمی‌کرده و تنها مکانی برای رقص و شادی ارواح بوده. درهایی که به ناکجا باز میشن، دیوارهایی که اتاق‌های پنهان در پشتشون وجود داره. اتاق‌هایی که هیچ حساب و کتابی در ساختشون وجود نداشته و هر یک به شکلی ساخته شدند، برخی ویژگی‌های حیرت‌آور این خونه بوده. ساخت این عمارت به مدت 38 سال طول کشید و تا زمان مرگ سارا ادامه داشت. با مرگ وی نجاران کار رو رها کرده و تعدادی از بخش‌های خونه هم ناتمام موند. این خونه اونقدر گمراه کننده است که به گردشگران شدیداً توصیه میشه از گروه‌ها جدا نشده و به تنهایی وارد عمارت نشن، چون بدون شک گم میشن و راه خروجشون رو پیدا نمی‌کنن. حقیقتاً گردش در عمارتی با 160 اتاق تو در تو، 2000 در، 10,000 پنجره، 47 راه پله، 13 حمام و 6 آشپزخونه کار ساده‌ای نیست. هر اتاق شکل خاصی داره و حتی شاید هر کدوم به دست معماری جداگانه ساخته شده باشن. گفته میشه 22 نجار به صورت شبانه روزی روی ساخت این اتاق‌ها کار می‌کردند. اتاق‌هایی پر از ارواح که ظاهراً با لوازمی گران قیمت و وارداتی پر شده بودند. امروزه برخی از گردشگرانی که از این اتاق‌ها بازدید می‌کنند، روایت کردند که درون این اتاق‌های خالی صدای نواخته شدن پیانو یا سازهای دیگه‌ای رو شنیدند. و همچنین در این عمارت موزه‌ای وجود داره که در کل آمریکا زبان زده. اینجا یکی از بزرگترین و جذابترین مجموعه‌های سلاح‌های گرم دنیا محسوب میشه. در این موزه ابتدا با تاریخچه ساخت سلاح توسط خاندان وینچسترها آشنا میشید.
تاریخچه‌ای که توسط الیور فیشر وینچستر از بستگان این خاندان تهیه شده. در حقیقت طراحی تفنگ‌های وینچستر از سال 1860 آغاز و در سال 1866 تکمیل و بازنگری شد. اسلحه‌هایی از جنس فولاد که در سال 1873 بار دیگه تغییر کردند. شما با بازدید از این مجموعه نه تنها با تفنگ‌های ساخته شده توسط وینچسترها آشنا میشید، بلکه تفنگ‌هایی که به 100 سال پیش تعلق دارند رو هم خواهید دید. برخی از اسلحه‌هایی که در این موزه نگهداری میشن رو خاندان وینچستر نساختند و توسط افراد و سازمان‌های مشهور به این موزه اهدا شده. برای مثال یکی از مهمترین تفنگ‌های این کلکسیون به مناسبت 66مین سالروز تئودور روزولت 26مین رئیس جمهور آمریکا به موزه وینچستر اهدا شده.